این یک شکارچی نیست، بلکه دامپزشکی است که با تفنگی که در دست دارد آمپول بی‌حسی را به یک فیل ماده شلیک می‌کند. این اولین مرحله از تجهیز فیل‌ها به ابزار ویژه ردیابی است و این فیل یکی از فیل‌های پارک ملی ساوا در کنیا است که قرار است به او ابزار ویژه ردیابی رادیویی زده شود تا اطلاعات هر نقطه‌ای که می‌رود ثبت شود. به گفته مجریان این پروژه قرار است با استفاده از این اطلاعات دانشمندان محیط زیست بفهمند که فیل‌ها چطور زندگی می‌کنند، چه نیازهایی دارند و چه تصمیم‌هایی اتخاذ می‌کنند. یکی از مدیران پروژه نجات فیل‌ها می‌گوید: هدف اصلی ما از زیر نظر گرفتن موقعیت مکانی فیل‌ها این است که بدانیم دقیقاً کجا هستند. مثلا چه زمانی از جاده عبور می‌کنند یا یک خط راه آهن در حال ساخت را پشت سر می‌گذارند. این اطلاعات به ما کمک می‌کند که راه‌هایی را برای عبور حیوانات در نظر بگیریم. ما خطوط راه آهنی داریم که از قبل ساخته شده‌اند و در زیر آنها تونل‌های زیرزمینی برای عبور فیل‌ها و دیگر حیوانات در نظر گرفته شدند. ما به عنوان پژوهشگر و دانشمند محیط زیست می‌خواهیم بفهمیم که آیا این مسیرهای زیرزمینی که ساخته ایم مفید هستند و از آنها استفاده می‌شود یا خیر. آیا تعداد آنها کافی است؟ در این پروژه از 5 فیل نر و 5 فیل ماده استفاده شده است. مجریان این پروژه به دنبال یافتن پاسخ این پرسش هستند که فیل‌ها به طور طبیعی چه مسیرهایی را برای حرکت انتخاب می‌کنند. یافتن این پاسخ به مهندسان و طراحان کمک می‌کند که در ساختن جاده‌ها و خطوط راه آهن مسیرهایی را که احتمالاً فیل‌ها از آنها عبور می‌کنند در نظر داشته باشند. بخش‌هایی از خطوط راه آهن و جاده‌ها در سطحی بالاتر از سطح زمین ساخته می‌شود که فضای کافی برای ساخت مسیرهای زیرزمینی برای فیل‌ها وجود داشته باشد. تجهیزات ارسال اطلاعات مکانی در ابزاری مثل قلاده قرار داده شده و آن را به دور گردن فیل‌ها می‌اندازند. بعضی از فیل‌ها به مزرعه‌ها حمله می‌کنند. ما می‌خواهیم آنها را در هر جا که می‌روند زیر نظر داشته باشیم تا حداقل بتوانیم درباره نحوه حرکت آنها برنامه‌ریزی کنیم. تیم دامپزشکان این پروژه برای کار بعدی خود آماده می‌شوند. آنها مواد داروی بیهوشی را آماده می‌کنند تا سوار بر هلیکوپتر به سراغ فیل‌های دیگری بروند. پس از بیهوشی فیل‌ها، تجهیزات لازم برای ردیابی بر روی بدن آنها نصب می‌شود. یکی از مجریان این پروژه اعتقاد دارد که این پروژه می‌تواند هم برای فیل‌ها خطرناک باشد و هم برای مردم، اما اجرای آن گریزناپذیر است. یکی از مسئولان هماهنگی این برنامه اعتقاد دارد که راه دیگری برای جمع‌آوری اطلاعاتی که این پروژه به آنها می‌دهد وجود ندارد. او می‌گوید این پروژه بسیار گران قیمت است. هر یک قلاده مورد استفاده در این پروژه حدود 4000 دلار هزینه دارد. ما این هزینه را متحمل می‌شویم تا بتوانیم اطلاعاتی را به دست بیاوریم که ارزش علمی دارند. این اطلاعات به پروژه‌های بعدی ما کمک می‌کند که بر اساس یافته‌های علمی طراحی شوند. Backup to help inform decision making. در این تجهیزات از الگوریتمی استفاده شده است که در صورتی که احتمالاً فیل در معرض خطر باشد یا وضعیت مناسبی نداشته باشد علامت هشدار ارسال می شود. این پروژه یکی از روش هایی است که می توان از طریق آن به همزیستی مسالمت‌آمیز فیل ها و انسان ها امیدوار ماند.